سلام، تو این ویدیو نحوه بی صدا کردن پیام‌ها داخل واتساپ رو بهتون آموزش میدم. خب دوستان، گاهم برای شما هم پیش اومده که عضو گروهی داخل واتساپ شدین و پیامایی که وقت بی وقت داخل این گروه ارسال میشه شما رو کلافه کرده باشه. توی این موقعیت بهترین کار میوت یا همون بی صدا کردن پیام‌ها هستش. برای بی صدا کردن پیام‌ها داخل واتساپ برنامه رو باز کنید و وارد گروه مد نظرتون بشید. و روی این 3 نقطه بالا کلیک کنید و میوت نوتیفیکیشن رو انتخاب کنید. خب حالا اینجا از من میخواد که مشخص کنم این گروه برای چه مدت زمانی میوت یا بی صدا باشه. گزینه اول که 8 ساعت هستش، گزینه دوم که 1 ویک نوشته 1 هفته هست و اگه میخواین این گروه رو برای همیشه میوت کنین گزینه آلویز رو انتخاب کنید و در نهایت روی اوکی بزنید. خب حالا این گروه برای من میوت شده. میوت کردن اشخاص هم به همین صورت هستش. باید وارد صفحه چت شخصیتون با افراد بشید و همین کاری که گفتم رو انجام بدید. خب حالا فرض کنید که من مثلا توی بالای 20 تا گروه عضو هستم و میخوام همه این گروه ها رو میوت کنم. اگه قرار باشه با این سناریو جلو برم، این روش مقدار وقتگیر هستش. پس بهتره که به یه شکل کلی‌تر پیام‌های واتساپم رو مدیریت کنم. خب من وارد صفحه اصلی برنامه میشم، روی این 3 نقطه بالا میزنم و سیتینگ رو انتخاب میکنم. بعد قسمت نوتیفیکیشن رو انتخاب میکنم تا به یه شکل کلی‌تر بتونم اعلانای گروه هم رو مدیریت کنم. خب صفحه رو میکشم میام پایین تا به بخش گروپس برسم. گزینه اول نوتیفیکیشن تون هست که مربوط به صدایی میشه که موقع اومدن پیام ها از گروه ها پخش میشه. من یه بار روش میزنم و از اونجایی که میخوام این صدایی پخش نشه میام و گزینه نون رو انتخاب میکنم و بعد روی اوکی میزنم. خب گزینه دوم که از اسمش هم مشخصه، مربوط به ویبره رفتن گوشی شما موقعی که پیامی داخل گروه ارسال میشه هستش. خب من این رو هم غیر فعال میکنم، میذارم روی آف باشه. پاپ آپ نوتیفیکیشن مربوط به اعلانی هستش که بالای صفحه گوشی شما میاد و من میذارم فعال باشه. حالا اگه شما خواستین غیر فعالش کنید و روش بزنید و نو پاپ آپ رو انتخاب کنید. لایت هم در واقع مربوط به چراغ بالای صفحه گوشی شما میشه. خب من تیک 2 تا قسمت پایین‌ترشم برمی‌دارم تا کلا این پیام‌ها برای من بی صدا باشه. حالا اگه خواستین همین تنظیمات رو روی پیام‌هایی که اشخاص تو صفحه چت شخصی براتون میفرستن انجام بدید، کافیه که صفحه رو بکشید برید بالا و تو قسمت مسیج این کاری که گفتم رو انجام بدید و تنظیمات مد نظرتون رو اعمال کنید. خب دوستان، این بود از آموزش بی صدا کردن پیام‌ها داخل واتساپ. امیدوارم که به کارتون اومده باشه. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. خدا یار نگهدارتون.